یه ضرب المثل قدیمی ایرانی است که میگه غذای خوب اول باید چشم رو سیر کنه، بعد دل. یعنی بشقاب غذا باید اونقدر قشنگ و هیجان انگیز باشه که اول چشات لذت ببرن و سیر بشن. من فکر میکنم سلطان این ضرب المثل شاه پلو ایرانیه. یه غذا که علاوه بر خوشمزگی یه شکوه و جلال شاهانه هم تو دل خودش داره. شاید اصلا برای همینی که اسمشو گذاشتن شاه پلو. تصور کن برنج زعفرونی طلایی رنگ با تکه های گوشت آبدار، بادوم ترد و یه ترکیب خوش عطر از انواع ادویه ها و مخلفات. همگی مثل یه گنج قایم بشن لای نون و آروم آروم تو قابلمه شروع کنن به پختن. وقتی غذا آماده میشه و میاد سر سفره، این دیگه فقط یه غذا نیست، یه اثر هنریه که اول با ظاهر چشم نوازش چشاتو نوازش میده و بعد با عطر بی‌نظیرش که تو اتاق میپیچه دلتو میبره. شاه پلو مثل یه قصه گوی ماهره که میتونه ساعتها برامون از اصالت آشپزی و هنر مهمون نوازی ایرانی حرف بزنه و مهمونا رو حسابی غافلگیر کنه.